سلام، مرضیه شجاع‌مهر هستم. توی این قسمت آموزش رسم الگوی بالاتنه بر اساس اندازه‌های آواتار رو داریم. این آموزش طولانی خواهد بود و به چند قسمت تقسیم میشه و پیشنهاد من اینه که اول یه دور همه قسمت‌ها رو ببینید و بعد خودتون انجام بدین. اگر هم یادداشت بنویسین که خب خیلی بهتره. روال آموزش هم به این شکله که من در حین کار هر ابزاری رو که استفاده میکنم کامل توضیح میدم و نمیام یکی یکی همه ابزارا رو همین الان بگم. فقط خواهشی که دارم این هستش که ویدیوها رو کامل تا آخر ببینید و دانلود نکنید. خب بریم شروع کنیم آموزشمون رو. اولین کاری که باید بکنیم آوردن آواتار هست. توی لایبرری روی آواتار دابل کلیک میکنم، پوشه فیمیل ویدو و با دابل کلیک کردن روی آواتار وارد نمای سه‌بعدی میشه. خب من برای اینکه الگوی آواتار رو بکشم پس باید اندازه های آواتار رو بدونم. برای اینکه اندازه های آواتار رو ببینم توی این قسمت که بهش میگیم منوی دیسپلی یا تنظیمات دیسپلی از بالا پنجمی روش که نگه دارین نوشته اواتار دیسپلی. روش نگه داریم چند تا گزینه برای ما نشون داده میشه. یکی مونده به آخری که نوشته شو اواتار میجرز رو کلیک میکنم تا اندازه های آواتار فعال بشه. حالا اینجا یه سری خطوط نقطه چین روی بدن آواتار نشون میده به من که برای اینکه هر اندازه‌ای رو ببینم باید روی هر خطی کلیک کنیم. کلیک کنیم رنگش عوض میشه و اندازه اون خط رو هم بهمون نشون میده. اندازه هایی که برای رسم الگو نیاز داریم این اندازه هاست. میتونید فیلم رو نگه دارید و از روش یادداشت کنید یا اسکرین شات بگیرید. بیشتر این اندازه ها روی بدن آواتار همین الان مشخص هست. فقط یه 3-4 تا اندازه هست که من میخوام و روی بدن آواتار ندارم. پس باید خودم اندازه بگیرم. ما اینجا یه سری ابزار اندازه گیری داریم که این قسمت هست که شبیه متره. روش هم که نگه دارید نوشته Basic Tape Measure. روش کلیک کنم و نگه دارم زیر مجموعش باز میشه. حالا من یکی یکی اینا رو توضیح میدم بعد از اون ابزاری که میخوام استفاده میکنم. اولیش Basic Circumference Measure هست که Circumference یعنی محیط. انتخابش میکنم. این ابزار برای اندازه‌گیری قسمت‌هایی هست که ابتدا و انتهای اون نقطه به همدیگه میرسه. ابتدا و انتهای اون متر. مثلا دور کمر، دور بازو، اندازه‌های محیطی و نحوه استفادهش هم به این شکله که با 3 تا نقطه انجام میشه. مثلا من بین اینجا میخوام ببینم دور این قسمت چقدر میشه. یه کلیک میکنم اول از همه. حالا اینجا یه خطی به من نشون میده که وصل به علامت موس. اگه بخوام این خط صاف بره شیفت رو نگه میدارم و یه خطوط راهنما روی بدن آواتار فعال میشه. وقتی شیفت رو نگه دارم این خط میچسبه به خط راهنمای من و دیگه من موسم که تکون بدم این به این خط راهنما چسبیده است. یه بار دیگه کلیک میکنم. من همچنان شیفت رو نگه داشتم. اوکی، همچنان شیفت رو نگه داشتم، میچرخم دور آواتار و برای 3مین بار کلیک میکنم و این اندازه تثبیت میشه. ابزار بعدی Surface Circumference Measure هست. این یکی بیسیک بود، این یکی سرفیسه و تفاوتشون در چیه؟ من الان با اینم اندازه میگیرم تا تفاوتشون رو متوجه بشیم. دوباره بالای همین خط همین رو علامت میزنم، بازم با 3 تا نقطه. یه نقطه اینجا میذارم، شیفت رو نگه میدارم، یه نقطه دیگه و دوباره اینجا هم یه نقطه. حالا اگه زوم کنم و اگه دقت کنید این اندازه‌ای که با Surface Circumference Measure گرفته بودم توی فرو رفتگی های بدن آواتار خوابیده. Surface یعنی سطح، یعنی این خط از روی سطح بدن آواتار کاملا رد میشه، در حالی که این بیسیکه، این مثلا قسمت فرو رفتگی پشتش رو از روش صاف رد شده که دیگه مثلا شما باید ببینید با توجه به اندازه‌ای که میخواین هر کدوم از اینا رو استفاده بکنید. بعدی Basic Tape Measure هست. Basic Tape Measure برای اندازه‌گیری قسمتایی هست که دیگه ابتدا و انتها به هم نمیرسه، یه خطه فقط. توی Basic Tape Measure شما میتونید هر چند تا نقطه‌ای که میخواید بذارید
ولی در انتها باید با دابل کلیک کردن خط رو ثابت کنید. مثلا من از اینجا یه نقطه میذارم تا اینجا. میتونیم این وسط هم یه نقطه بذاریم ولی من میخوام الان باز با ابزار بعدی مقایسهش بکنم و اینجا برای اینکه ثابت بشه دابل کلیک میکنم و اینجا به من یک اندازه‌ای رو نشون میده. با این ابزارم ما میتونیم شیفت رو نگه داریم. مثلا هر جایی که کلیک کنید، مثلا اینجا کلیک کنم شیفت رو نگه دارم، باز یه سری خطوط به من نشون میده. به عنوان راهنما میتونیم ازش استفاده بکنیم. اگرم که مثلا پشیمون شدین، دکمه اسکیپ رو بزنید کنسل میشه. خب ابزار بعدی سرفیس تیپ میجره. اینم دقیقاً مثل همین دوتا که بیسیک و سرفیس بود. تیپ میجر هم بیسیک و سرفیس داره و دقیقاً تفاوتشون هم مثل همونه. الان من با سرفیس دوباره همین اندازه رو دوباره میگیرم، از همینجا و دابل کلیک میکنم. باز وقتی دقت کنید سرفیس کاملا روی بدن آواتار خوابیده، در حالی که بیسیک خط صافه و بیرون بدن آواتار. حالا ما اینجا یک ابزار دیگه هم داریم، لینیر میجر هم یه ابزار خطیه، ولی وقتی من باز دقیقا همین دوتا نقطه رو اندازه بگیرم و دابل کلیک، این اندازه از داخل بدن آواتار رد شده. حالا دیگه شما باز با توجه به اون اندازه‌ای که میخواین از هر کدوم از اینا باید استفاده بکنید. و آخرین ابزارم هایت میجر هست که اندازه‌گیری ارتفاع هر قسمت تا سطح زمینه. مثلا اندازه دور کمر تا سطح زمین، مثلا ما اندازه قد شلوار رو میخوایم. اینجا با یه بار کلیک کردن اندازه رو بهمون نشون میده. مثلا من اندازه قد مثلا یه شلوار بلندیه تا روی زمین میاد، یا قد دامنه که تا سطح زمین میرسه. توی این قسمتی که برای ابزارهای اندازه‌گیری هست، کنارش یه ابزار دیگه داریم به اسم Edit Measure که اینو کلیک کنیم میتونیم اندازه‌گیری هایی که قبلا داشتیم رو ادیت کنیم. مثلا اندازه‌گیری های خطی رو روش کلیک میکنم، مثلا روی این راست کلیک که کنیم روش یه دیلیت میجر داره که یعنی پاکش میکنه. Duplicate to symmetric position یعنی که دقیقاً همین اندازه‌گیری رو، قرینه همین رو اون طرف بدن آواتار واسه ما کپی میکنه. اینجوری. دوباره راست کلیک کنیم show links که یعنی این اندازه‌گیری رو نشون بده عددشو، که خب همین الان داره نشون میده. show all links اگه بزنم همه اندازه‌گیری هایی که گرفتیم رو اعدادشو نشون میده. و اینکه میتونیم این نقاطی که اینجا مشخص کرده بودیم نقاطش هم عوض کنیم جاشونو. روی نقطه کلیک میکنم، جا به جا میکنم. مثلا اگه بخوایم مثلا یه ذره بالا پایین تر بشه. توی این اندازه‌گیری های محیطی هم همینطور. نقطه ها رو کلیک میکنم و جا به جا میکنم. از روی صفحه کلید هم میتونید دیلیت رو بزنید و پاک کنید. یا اینجوری پاک کنید. حالا توی اون اندازه هایی که گفتم، اون 4 تا اندازه‌ای که میخوام و روی بدن آواتار نیست، اینا رو پاک کنم. اونا رو شروع میکنم به اندازه گیری. و از ابزار بیسیک تیپ میجر استفاده میکنم. همین متر معمولی خودمون. نمیخوام روی بدنش بخوابه متر. اولین اندازه‌ای که میخوام قد بالاتنه جلو هست که ما روی بدن آواتار نداریم. قد بالاتنه جلو از روی سینه باید رد بشه. این قدی که اینجا وسط بدن داریم به درد ما نمیخوره. از گوشه گردن میگیرم. قد بالاتنه جلو از گوشه گردنه تا خط کمر. ولی اگه من اینجوری صاف بیام پایین،
این خطی که به من میده کجه. اگه شیفت هم بگیرم باز از روی نوک سینه رد نمیشه، یعنی اصلا کار نمیکنه. پس من اول یه بار اینجا یه کلیک میکنم، رو خط سینه یه بار کلیک میکنم و بعد دوباره میام تا خط کمر. حالا اینجا دابل کلیک میکنم که شد 39.95 سانتی متر که دیگه مثلا روندش بکنیم میشه 40 سانت. بعد قد کارور پشت رو میخوام، این کارور پشت این خط و من قدش رو میخوام از وسط پشت تا این خط و دابل کلیک میکنم. و قد باسن هم میشه از خط کمر تا خط باسن. اینجا میتونیم از شیفت استفاده بکنیم و دابل کلیک. خب بقیه اندازه هم که هست روی بدنش. حالا میام توی نمای 2 بعدی که رسم الگو رو شروع کنیم. اگه کاغذ الگوها رو دیده باشین، یه کاغذ گرافی هست که ابعادش 100/70 و روی اون ما الگو رو رسم میکنیم. منم اینجا میام یه مستطیل 100/70 ایجاد میکنم و الگو رو روی اون اول میکشم. برای این کار، برای کشیدن مستطیل باید از زیر مجموعه ابزار پالیگون کلیک میکنم و نگه میدارم. از ابزار رکتانگل باید استفاده کنم که یعنی مستطیل. همه این ابزارها یه حرف شورتکات هم داره که میتونید از روی صفحه کلید استفاده بکنید. پس ابزار رکتانگل رو انتخاب میکنم. باز اینجا نحوه کار با این ابزار اینجوری هست که شما یا میتونید کلیک کنید و بکشین و اینجوری، ولی مثلا یک مستطیلی با ابعاد نامعلوم بهمون میده، یا اگر شیفت رو نگه دارید مربع میشه. خب بعد کلید رو رها کنید، این دیگه ثابت میشه. ولی من میخوام که دقیقاً 100/70 باشه دیگه. باز دیلیت هم بزنید روی صفحه کلید پاک میشه. چون که من یک ابعاد مشخصی میخوام، روی صفحه یه دونه کلیک میکنم و اینجا یک پنجره تنظیماتی برای من باز میشه. توی قسمت سایز ابعاد اون مربع یا مستطیل رو میدم که به طور پیش‌فرض 50/50، ویدث میشه پهنا، هایت هم میشه ارتفاعش. توی قسمت رپلیکیت برای اینه که ما اگه بخوایم از این شکلمون کپی کنیم، اینجا بهش تنظیمات میدیم. توی نمبر آف شیپس تعداد کپی ها رو مشخص میکنم، مثلا 3 تا کپی. اینترول یعنی فاصله مرکز این شکل تا شکل بعدی که با یک نقطه چینی مشخص کرده. این نقطه چین خیلی کم رنگه، نمیدونم دیده بشه یا نه. یعنی الان فاصله مرکز این مربع تا مرکز این مربع 75 سانتی متره که شما میتونید کم و زیادش بکنید. و انگل زاویه مسیری هست که اینا کپی میشه. الان 90 درجه است، مثلا 20 درجه کپی بشه، 20 درجه به سمت بالا داره میره، یا 180 درجه به سمت پایین میاد. خب من هیچ کپی نمیخوام و ابعادشم پهنای 70 در ارتفاع 100. اینجا هم یه علامتی هست مثل حلقه های زنجیر میمونه که بازه. اگه این باز باشه شما میتونید به این پهنا و ارتفاع هر عددی که میخواین بدین. اگه اینو قفلش کنید، اینجوری شما هر چی که اینو تغییر بدین، این عددم به همون نسبت تغییر میکنه، به همون نسبتی که الان 70% هست. مثلا من اینو بدم 75، به همون نسبتی که بود ارتفاعش هم بیشتر میشه. کمش کنم به همون نسبت کوچیک‌تر میشه و اوکی رو میزنم. ابزار دیگه‌ای که اینجا استفاده میشه ابزار ترانسفورم پترن هست. این ابزار برای جابجا کردن الگو و اسکیل کردن یا بزرگ و کوچیک کردن و چرخش شکل هست. موقع جابجا کردن اگه من راست کلیک رو بزنم، اینجا یک پنجره تنظیماتی باز میشه که distance moved، یعنی فاصله‌ای که این میخواد جابجا بشه رو بهش بدیم در همون جهتی که ما داشتیم جابجا میکردیم و راست کلیک کردیم. اگه موقع جابجا کردن شیفت رو نگه دارم، یه سری خطوط راهنما به من نشون میده که 2 تاش عمود بر هم 0 درجه، 90 درجه، این وسطی ها هم 45 درجه ایه که به همون جهت ها میره. مثلا وقتی بخوایم یه شکلی رو صاف حرکت بدیم و مطمئن باشیم که بالا پایین نمیشه،
برای چرخش موس رو روی این قسمت نگه میدارم و کلیک میکنم و میچرخونم. باز اینجا اگه شیفت رو نگه دارم هر 45 درجه یه حالت قفل پیدا میکنه. روی هر 45 درجه قفل میشه شکلم. اگه در حین چرخش راست کلیک کنم باز میتونم بهش زاویه بدم. و برای بزرگ و کوچیک کردن یا اسکیل کردن روی هر کدوم از این مربع‌ها میتونم نگه دارم موس رو. اگه روی گوشه نگه دارم به همون نسبتی که اندازه هست بزرگ و کوچیک میشه. نسبت طول و عرض رو تغییر نمیده. با کنترل زد هم میشه برگشت. ولی اگه روی یک سمت نگه دارم فقط از همون سمت بزرگ و کوچیک میشه. کنترل زد نه همینطور. هیچ فرقی نمیکنه، از این ورم میشه. روی این مربع وسط اگه دابل کلیک کنید همه این مربع‌ها رنگش قرمز میشه. حالا اگه من اسکیل کنم شکل من از دور تا دور اسکیل میشه، بزرگ و کوچیک میشه. یا اینکه حتی اگه از یک طرفم بگیرم باز از دو طرف بزرگ میشه. دوباره روی این دابل کلیک کنم دوباره اون حالت خارج میشه. موقع اسکیل کردنم میتونم راست کلیک کنم. راست کلیک کنیم اینجا یه پرسنتیج داره که میتونید مقدار اسکیل شدن رو بهش به صورت درصد بدین. اگه روی 100% باشه که خب همون اندازه‌ایه که هست. اگه از 100% بیشترش کنید بزرگتر میشه شکلتون، از 100% کمتر کنید شکل کوچیک‌تر میشه. یا توی قسمت دایمنشن دقیقاً بهش عدد بدین که میخواید چقدر کوچیک و بزرگ بشه. اینجا هم دقیقاً همون قفلا رو داریم. مثلا دقیقاً بگم که مثلا میخوام 80 سانتی متر باشه پهناش. حالا انقدر که من اینو بزرگ و کوچیکش کردم و اینا نمیدونم الان چند در چند این مستطیل. برای اینکه اندازه های الگو فعال بشه و ما اندازه ها رو ببینیم اینجا هم ما یه تنظیمات دیسپلی داریم توی نمای دو بعدی. از بالا سومی 2D Information Display، سومی Show Line Length رو کلیک کنید اندازه ها فعال میشه که کلید شورت کاتش هم شیفت زده. پس شما روی صفحه کلید شیفت زد بگیرین این خاموش روشن میشه اندازه ها. این الان پس زیاد شده دیگه 70% نیست. من میام اینو اسکیل رو نگه میدارم بهش میدم 70. الان شد 70%. اوکی. یه ابزار دیگه هم هست که ما توی رسم الگو استفاده میکنیم، ابزار edit pattern هست. البته بازم ابزارهای بیشتری استفاده میشن. ابزار edit pattern جزئی تر از ابزار transform pattern. با ابزار edit pattern ما میتونیم هر خط یا نقطه‌ای رو انتخاب بکنیم و جابجا کنیم یا تغییرش بدیم. من میتونم خط رو انتخاب کنم و جابجا کنم. اینجا هم باز میتونم شیفت رو نگه دارم یا راست کلیک کنم و توی distance moved باز فاصله‌ای که جابجا میشه رو بهش بدم. یا اینکه میتونم یک نقطه رو انتخاب بکنم و جابجا بکنم. اگه بخوایم این نقطه در جهت یک خط جابجا بشه رنگ خطمون صورتی میشه و مثل راهنما عمل میکنه. اینجا هم باز میتونم راست کلیک کنم یا شیفت رو باز نگه دارم. راست کلیک که کنم توی پنجره تنظیمات رو برای 2 تا خط داریم. لاین 1 همین خطیه که الان زرد هست که خب دیستنس موفت باز داره میگه فاصله که جابجا میشه 15 و 55. لنگث هم که طول این خطی هست که جدید ما به وجود آوردیم. توی قسمت x اکسس و y اکسس اندازه ها رو روی محور x و y داره میگه و محور x و y ما چیه؟ این نقطه قبلی رو 0 و 0 محور x و y اگه در نظر بگیریم محور x میشه محور افقی، محور y میشه محور عمودی
که به سمت راست میشه مثبت، به سمت چپ میشه منفی. وای هم به سمت بالا میشه مثبت، به سمت پایین میشه منفی. واسه همینه که ایکس اکسیسش منفیه الان، چون که به سمت چپ محور ایکس رفته. یعنی که از اینجا تا اینجا منفی 11.14 سانته، از این نقطه هم به سمت بالا 10.85 سانتی متره. باز برای لاین 2 هم انتخاب کنیم. حالا تنظیمات این یکی رو میتونیم تغییر بدیم. خب این اینجا باشه. الان نگاه کنید توی نمای سه‌بعدی ما اینقدر این الگو رو تغییر دادیم، این مستطیل توی نمای سه‌بعدی دفرمه شده. برای اینکه دوباره برگرده به حالت اولش کلیک میکنم انتخاب بشه، رنگش زرد میشه. راست کلیک میکنم و Reset 2D Arrangement رو میزنم. این میاد جاش ریست میشه و همون جایی قرار میگیره که توی محیط دو بعدی هم هست و شکلش هم ریست میشه. دقیقاً میشه شکل همون الگوی تخت دو بعدی. خب اگه دقت کنید یک شکلی توی نمای سه‌بعدی روی این الگومون به وجود اومده که بهش میگیم گیزمو. اگه من اینو اینجا انتخاب کنم دقیقاً این گیزمو میره مرکز تصویر. اینجا هم اگه کلیک کنم هر جایی از الگو گیزمو فعال میشه. ولی اگه میخواین دقیقاً وسط باشه باید با ترانسفورم پترن الگو رو توی دو بعدی انتخاب بکنید. این گیزمو هم میتونه به 3 شکل مختلف باشه. از منوی Preferences گیزمو میتونه به 3 تا حالت باشه. در حالت عادی روی لوکاله. روی لوکال که هست ما 3 تا محور X و Y و Z رو داریم. X میشه این محور، Y محور آبی، Z محور سبز که میتونیم با کلیک کردن و حرکت دادن ماوس اینا رو تکون بدیم. توی محیط سه‌بعدی تکونش بدیم. این صفحه توی محور X و Y جابجا میکنه شکلو. این صفحه توی محور X و Z و این صفحه توی محور Y و Z جابجا میکنه شکلمون رو. این دایره ها هم واسه یه چرخش هست. باز شکل رو عمود بر محور X میچرخونه، عمود بر محور Y میچرخه و عمود بر محور Z میچرخه. دوباره راست کلیک میکنم Reset 2D Arrangement رو میزنم. حالا شکل گیزمو رو اگه بذارم روی اسکرین، این گیزمو چجوری میشه؟ انگار که گیزمو چسبیده به صفحه اسکرین من، نه به شکلم. میبینید من هرچی هم که بچرخم گیزمو هیچ تغییری نمیکنه و اینجا دیگه فقط یه صفحه هم داریم اینجا که به هر جهتی که اینو تکون بدم میتونم باز بچرخم، باز به این طرف تکونش بدم، یا اینجوری بچرخم به این طرف تکونش بدم. حالا شما باید ببینید که با کدوم مدل گیزمو راحتین. و اگه گیزمو رو بذارم روی ورلد، شکل گیزمو تغییری نمیکنه و برای الگوها خیلی تفاوتی با لوکال نداره. لوکال و ورلد وقتی که بخوایم پوز آواتار رو تغییر بدیم اونجاست که تفاوتش مشخص میشه. پس فعلا در حالت عادی برای الگوها یا میتونید بذارید روی لوکال یا اسکرین. خب برای اینکه آموزش این قسمت طولانی نشه، چون دیگه الان میخوایم بریم سر رسم الگو دیگه و دیگه نمیتونم وسط رسم الگو قطعش بکنم، پس آموزش رو اینجا نگهش میدارم و رسم الگو رو قسمت بعد شروع میکنم. امیدوارم که توضیحات این قسمت براتون مفید بوده باشه و یه چیز جدیدی یاد گرفته باشید. اگه آموزش رو دوست داشتید خیلی خوشحال میشم که لایک کنید و اگه سوالی براتون پیش اومده بود کامنت بذارین و برای آموزش‌های بیشتر چنل رو سابسکرایب کنید.